هم شکلاتی باشه، هم زرد سفیدش جدا از هم بشه، هم یه کیک شیفون شکلاتی سبک بشه. درسته؟ این ویدیو دقیقاً آموزش همین کیکیه که دنبالشی. سلام، من پرهیک هستم و اینجا هم کانال ماه. خوش اومدین به یک ویدیو دیگه با ما. قرار داخل این ویدیو یک کیک شیفون شکلاتی خیلی سبک و خوشمزه بهتون آموزش بدم که دقیقاً همون کیکیه که همتون دنبالش هستید. فقط قبلش اگر کانال ما رو ندارین حتما سابسکرایب کنین و زنگوله پیج رو روشن کنین، چون کلی آموزش‌های کاربردی خفن میخوام بهتون یاد بدم. خب بچه‌ها، توی این آموزش میخوام بهتون کیک شیفون شکلاتی رو یاد بدم. این کیک هم خیلی خوش بافت و نرم و لطیفه و همچنین در کنار این که حالا خوشمزه هستش خیلی هم سبکه و مناسب حالا کیک های خامه ایتون هم هست. برای درست کردن این کیک نیاز داریم به آرد، شکر، بیکینگ پودر، سفیده تخم مرغ، زرده تخم مرغ، آب ولرم، پودر کاکائو و همچنین روغن. برای شروع به کار هم همونجور که بهتون گفتم سفیدای ما باید کاملا سرد باشه و زردا کاملا همدمای محیط باشه. من زرد و سفید رو جدا کردم. تو فاصله اندازه‌گیری موادم سفیدم کاملا داخل یخچال بود و خیلی خوب سرد باشه و همچنین زرد بیرون از یخچال بود. شروع کار رو با زدن سفیدها شروع میکنم. مثل ما بقیه کیکا سفید تخم مرغم رو با نصفی از شکر هم میزنم تا به مرحله استیفیک برسه. دور همزن رو میبرم بالای بالا تا جایی که بیشترین سرعت رو داشته باشه. وقتی کف کرد و یه مقدار سفید شد، نصفی از شکر رو بهش اضافه میکنم، اونم به صورت بارانی، یعنی من دونه های شکرم رو ببینم هنگام ریختن. بچه‌ها یه نکته بگم، نگاه کنین وقتی دارین سفید رو هم می‌زنین اگه خیلی شل باشه، مثل این الان خیلی دیگه شل اصلا به کاسه من نچسبیده، اگه بخوام همین رو فولد کنم توی مابقی حالا مراحل، سفیده من زود شل میشه و اصلا اون پفکی تو رو نداره موقع هم زدن. ولی هم در صورتی که خیلی اگه گفتم زیاد در بزنین و بیشتر از استیفیک برسه برده میشه و اونم بافت مناسب کیکتون نمیده. همون جایی که دیدید دیگه کاسه همدنتون نمیریزه و خوب محکم و استقامت داره، هم موقع کافیه. اگه منظورم اینه که اگر دیدین که نمیتونین با مرحله استیفیک برسین، حواستون باشه که قبل‌تر از اون یه مقدار در هر چیزی بغل به کاسه همدنت بچسبه هم کافیه. ولی اگه بتونین مرحله استیفیک برسونید خب خیلی بهتر هستش. دیگه کاملا مقاوم و موقع فولد کردن سفیده با ما بقیه مواد تواناییشو داره که استقامت داشته باشه و شل آبکی نشه، آب نندازه. میبینین خیلی خوب استقامت پیدا کرده و قله های تیز رو تشکیل داده. در همین حد زدن کافیه، وقتی برم میگردونم نمیریزه. این کاسه سفیده من میره داخل یخچال و با همین پره های حالا سفیده زرده رو میتونم بزنم. این مقدار خالی میکنم پره همزن رو. خب این سفیده میره توی یخچال، میریم برای ما بقیه مراحل. خب بچه‌ها توی این مرحله میریم برای زدن زرده هامون که کاملا همدمای محیط هستش. زرده ها رو به کاسه همزنمون انتقال میدیم و با نصف دیگه شکر و همچنین وانیل هم میزنیم تا کرمی رنگ شه، کشدار شه و یه مقدار پفکی بشه. خب بچه وانیل رسپی هم بهش اضافه میکنم. همونجور که بهتون گفتم کیک هایی که شکلاتی یا نسکافه‌ای هستن زیادی نیاز به زدن وانیل ندارن، چون خود پودر کاکائو خود نسکافه عطر رو داره و بوی تخم مرغ رو میگیره. یه مقدار هم میزنم، مثلا شکرم اضافه میکنم. یه مقدار هم میزنم که قشنگ به خورده هم برن. حالا شروع میکنم به هم زدن. وسط های کار آب گرم هم بهش اضافه میکنم. بچه‌ها وسط های کار یکی دو بار همزن رو خاموش کنین، دورگیری کنین کاسه رو تا تمامی قسمت ها با هم دیگه مخلوط شن
می‌بینید مقدار زرده هست که همیشه هم نخورده. قشنگ دورگیری کنین. یه ذره دیگه هم میزنم و بعد آب گرم بهش اضافه میکنم تا به خاطر آب گرم اون شکرایی که حالا حل نشده هم کامل حل بشه و یک دست بشه. بچه توی این قسمت ها ما هر چقدر بیشتر هم بزنیم بافت نهایی کیکتون خیلی بهتر میشه. پس زدن این قسمت ها رو اصلا شل نگیرین یا حالا نمیخواد کم هم بزنین، قشنگ هم بزنین تا هم بوش بره هم بافت نهایی کیکتون خیلی خوب در بیاد. وسطای کارم چندین بار دورگیریتون رو انجام بدین. خب بچه ها کافیه، نگاه کنید چقدر حجمی شد، کرمی شد و یه حالت اسفنجی به خودش گرفت. باید در این حد هم بزنید تا قشنگ این بافت رو ببینید تو زدن زرده هاتون. حالا در حد 10 ثانیه 20 ثانیه روغنم اضافه میکنم، با دور کند همزنم میزنم تا مخلوط فقط بشه باهاش. کافیه. این شد از قسمت زرده هامون. حالا تو این قسمت مواد خشک داریم که شامل آرد، پودر کاکائو و بیکینگ پودر میشه. یه بار اینا رو از الک رد میکنم فقط در حد اینکه با همدیگه بخوان قاطی بشن. باقی مونده پودر کاکائو که سفت هستم با پشت قاشق فشار میدم همش رد میشه. با یه قاشق حالا خوب هم میزنم تا همه قسمتاش با هم دیگه مخلوط بشن. یه بارم که الک میخوام بکنم بار بعدی داخل موادم دارم میریزمه. الان مواد خشکم رو توی همین زرده تا جایی که فولد بشه مخلوط میکنم. دیدم میگه داره خیلی سخت میشه دیگه، زرده ها رو میارم، مابقی رو وقتی دارم سفیدا و زرده رو قاطی میکنم آردم هم الک میکنم داخلش. توی 2 الی 3 مرتبه مواد خشکم رو اضافه میکنم. پس نحوه هم زدنم اینجوریه که اول یه مقدار مواد خشکم باز میکنم روی سطحش و بعد لیسک رو توی دستم میگردونم. نگاه کن حرکت دست من رو و اینجوری دورانی فولد میشه. ببین دستم رو قشنگ. چند بارم از وسط هم میزنم چون کلی آرد به خاطر سنگینی میره اون وسط ها. این قسمت رو شما نباید اونقدر آروم هم بدنین که فاصله بیفته. کلا تو فولد کردن رو میگم نه فقط توی این کیک. نه اونقدر تون هم بزنین که بخواد پف کیکتون رو بخواد بگیره. خیلی دورانی آروم ولی اصولی. وقتی شما بدونین کجای کیکتون رو باید هم بزنین و آرد معمولا کجاها میره، اونم با طبق تجربه حالاتی که من دارم بهتون میگم به دست میاد. به راحتی دیگه میتونین فولد کنین و زیاد از حد هم نزنین. گفتم که اول سطحش رو باز میکنم، دورگیری انجام میدم قشنگ بره بخوردش. وقتی که دیدم من دیگه آرد اینجا نمیبینم میرم سراغ وسط مایه کیکم. کلی آرد این وسط ممکنه جمع بشه. میبینی وقتی چند بار بری وسط آرد رو در میاری همینجوری که داری میبینی. ولی اگه اشتباهی من فقط هی دور رو بچرخونم هم بزنم از دور ولی سراغ وسط نرم، هم آردی هم نخورده هم من زیاد از حد هم زدم. حالا خیلیاتون هم دنبال کیکی هستین که ذره سفیدش جدا از هم دیگه نشه با هم باشه. براتون لینک این کیک شکلاتی رو این بالا میذارم، ذره بزنید و اون ویدیو رو هم نگاه کنید. داخل اون رسیپی ذره سفید کیکش با هم هستش. بچه نگاه کن من الان هنوز سفیده رو اضافه نکردم. تا الان داشتم توی زرده ها فولدش میکردم. دیگه دارم میبینم اگه یه جایی بعد داره سخت میشه. یا میتونم باز به زور هرچی هست رو اینجا هم بزنم یا اینجا بعد دیگه از سفید کمک میگیرم. سفیده رو کم کم اضافه میکنم و به تناوب مابین آرد رو هم اضافه میکنم. آرد در حد یه قسمت دیگه بیشتر نمونده. بیشتر آرد رو من الان اضافه کردم. اینم سفیدهایی که توی یخچال بوده و خوب فرم گرفته. سفیده رو که اضافه میکنم، سفیده بچه توی چند مرحله باید بیاد. اول سطح سفیده رو باز میکنم، میبینین
و بعد همونجور حالت دورانی دستم رو می‌بینی این سگ داره توش میچرخه. چند بارم سطحش رو باز میکنم، دور رو میگیرم، میرم وسط، باز میرم وسط، این مقدار دیگه سفیده میارم. ببین الان سفیده من خوب فرم گرفته. وقتی که بعد فرم بگیره اینجوری تیکه تیکه میشه و اون حالت یه دست داشتن سفیده از بین میره. الان من دیگه موادم دوباره نرم شده. ما بقیه مواد خشکم هم اضافه میکنم. دوباره یه مقدار دیگه سفیده این کار رو به تدریج انجام میدم تا تمام سفیدم هم بخوره. بچه سفیده رو مثلا سفیده بعدی رو زمانی اضافه میکنم که الان دارم اینجا هم میزنم. الان سفیده نیاز نداره. خب سفیده قشنگ پخش، من دارم میبینم رنگ سفید رو. ولی یه مقدار که میریم جلوتر میبینم 70-80% سفیده جذب موادم میشه. درسته؟ اون موقع قسمت بعدی رو دوباره اضافه میکنم. دیگه وای نمیسم 100% سفیده این من هم بخوره اینجا. دیگه من این سفیده این نبینم بعد بخوام اضافه کنم. الان دارم سفیده رو دوباره میبینم ولی بیشترش هم خورده. الان قسمت بعدی سفیده رو دوباره اضافه میکنم. دوباره اول سفیده رو باز میکنم روی سطحش. دستم دورانی میچرخه، چند بار میرم وسط، میام رو. میبینین با نوک پالتم لیسکم دارم سطح قسمت گلوله مونده رو باز میکنم. دوباره میرم زیر، میام وسط. اگه دیدی مثلا موقع هم زدن باز احتمال میده یه مقدار چیزی اون ته باشه که هم نخورده، اشکال نداره بچه‌ها. زیاد هم زدن و فدای کیفیت چیزتون نکنید. کیفیتتون فدای زیاد هم زدن نکنید. بذارید حالا اون یه مقدار ممکن دورین تو قالب میریزه. اگه دیدی میتونین باز کنین، با سیخ چوبی باز میشه. الان ببینین اکثرش هم خورده و این شده مایه کیک من. میبینین تا جایی که میبینم چیزی از هم نخورده ها نیست. این هم از غلظت مواده. درسته؟ دیگه اینجا باید اگه من زیاد از حد هم بزنم مایه کیک من خراب میشه. دیگه حالت اسفنجی رو به من نمیده. من الان 5 تخم مرغ زدم، دارم توی 2 تا قالب 18 سانت میریزم. ولی توی رسیپی برای شما نوشتم 4 تخم مرغ توی یه دونه قالب 18 سانت. دیگه حالا بسته به خودتونه. من چون می‌خواستم توی 2 تا قالب درست کنم یه تخم مرغ بیشتر کردم. دستام میچرخونم توی تمامی سطح قالبم. خب بچه حالا با یه سیخ چوبی سطح روی موادم رو قشنگ صاف کنم. هم هواگیری میشه اینجوری و همچنین موادم یک دست کل سطح قالب پخش میشه. هنوز هم کلی پیام دارم بابت اشکالاتتون در پخت کیک که مشخصه از نوع مشکلتون که کار کردم با فر و دستگاه توسترتون رو خوب بلد نیستید. من درباره این موضوع یه ویدیو مخصوص درست کردم که کار باهاش رو کامل جامع بهتون توضیح دادم. لینکش رو این بالا میذارم، روی لینک ضربه بزنین و این ویدیو رو کامل نگاه کنین چون نصف مشکلاتتون از کار کردن با دستگاه فر و توسترتونه که خوب بلد نیستید. دیگه الان بچه دیگه هیچ ضربه‌ای نمیزنم. کلا ضربه زدن به کیک تو هیچ کدوم از مراحل، موقع زدن سفیده و زدن تخم مرغ، موقع توی قالب میری، هیچ وقت بهتون پیشنهاد نمیکنم. اگه هواگیری میخوام با یه سیخ چوبی این کار انجام میشه. اصلا نیازی نیست که ضربه به هیچی بزنی. کلا موقع زدن سفیده هم حواستون باشه هیچ ضربه‌ای به ظرفتون نخوره. یا حتی موقعی که ذره سفید تخم مرغ با همه هیچ ضربه‌ای به قالبتون نخوره موقع ذره رو داریم میزنیم. حالا من اینو میذارم توی فر تا بپزه. خب بچه این از کیک شیفون شکلاتی که خیلی منسجم، خیلی خوشبافت و خوب هست. قشنگ تو دمای محیط مونده، روی توری گذاشتم کامل خنک شده. بچه‌ها بهتر که این سطح روی کیک رو ببرید. حالا یا با هر چاقو یا با اره، هر چی که دارید. و بعد موقع کار کردن چون این سطح باعث میشه که رطوبت یا موادتون زیادش نشسته، زیاد خوشایند نیستش. ترجیح هم بهتره که بکنید. من با یه اره مو این کار رو انجام میدم.
حالا اینجا الان موقع فیلینگ کردن رطوبت خیلی بیشتر جذب خود سطح کیک میشه و خامه بهش میچسبه. به همین راحتی سطح روشو میکنید و یه کیک با سطح خیلی صاف و تمیز دارین که آماده. حالا اگه میخواین لایه بندی کنیم از این نازک‌ترش میکنین، فیلینگ گذاری میکنین، یا همین به عنوان طبقتون میمونه و استفاده میکنین. این از کیک شیفون شکلاتیمون. خیلی خوشحالم که با یک ویدیو دیگه همراهتون بودم. اگر برای اولین بار هست که دارین یک ویدیو از ما تماشا میکنید، بدونید که ما داریم یه پلیلیست آماده میکنیم از مدرسه قنادی. قراره توی این پلیلیست از 0 تا 100 قناد شدن رو بهتون آموزش بدیم. اگر میخواین قنات حرفه‌ای بشین و هیچ چیز از قنادی نمیدونین، این پلیلیست کاملا مناسب شماست. قراره با هم پله پله پیش بریم تا یه قنات حرفه‌ای ازتون در بیاد. از پخت کیک گرفته تا فرمودن خام و خامگچی کردن و فیلینگ گذاری و تزریق انواع کیک‌ها، قراره پله پله با هم پیش بریم. پس حتما صفحه ما رو سابسکرایب کنیم و منتظر ویدیو بعدی از ما باشید.